ناظم موزه یا هنرستان یا دبیرستان هر سال 7 دی ماه تعمداً موزه را تعطیل می کند، چون می‌خواسته کسانی را که می‌آیند به دیدن موزه به دقت زیر نظر بگیرد. بعد از 3 الی 4 سال سرانجام یک روز بعد از ظهر عصر در 7 دی ماه، در حالی که موزه تعطیل است، خانمی بسیار شیک، آراسته و زیبا به دیدن موزه می آید. اما موزه تعطیل است. آن خانم اصرار می ورزد که تابلوها را ببیند. اما ناظم مدرسه که حالا کم و بیش دارد مطمئن می شود که او می بایستی صاحب چشمهایش باشد، می گوید نمی تواند این کار را انجام دهد چون موزه تعطیل است. بالاخره به دنبال مکالمه‌ای که میانشان صورت می گیرد و آن خانم اصرار می ورزد که حتی اگر نیم ساعت هم شده درون موزه قدم بزند و تابلوهای استاد ماکان را ببیند، حالا دیگر ناظم مطمئن شده که به احتمال خیلی خیلی زیاد او می بایستی صاحب چشمهایش بوده باشد. بخش 5 کتاب چشمهایش. ناگهان حادثه عجیبی اتفاق افتاد. با وجود تمام انتظاری که داشتم، با وجودی که سالها منتظر چنین پیش آمدی بودم، باز هم برایم عجیب بود. به من گفت نامش فرنگیس است. اگر از شما خواهش کنم که اجازه بفرمایید من امروز فقط نیم ساعت این موزه را تماشا کنم و بروم، باز هم استدعای مرا رد می کنید. ببینید آقا، من نه هنرمندم، نه نقاش، نه روزنامه نویس، نه هیچ کار دیگری. اما خیلی دلم می خواهد امروز این تابلوها را تماشا کنم. حادثه عجیب بیان این جمله نبود. لحنی که با آن مطالب خود را ادا کرد نبود. این هم نبود که فرنگیس بی اسم خانوادگی اسم همان زنی است که 5 سال پیش روز 7 دی ماه به دیدن نمایشگاه آمده بوده. و چند روز بعد از آن بود که آقا رجب به من گفت که او را در تالار دیده است. نه، حالا دیگه من یقین داشتم که این زن خودش است. از میان 5 زنی که روز 7 دی ماه 5 سال پیش به دیدن موزه آمدند و رفتند، یکی نامش فرنگیس بود و این زن نام خانوادگی خود را ننوشته بود. من تمام آمار تماشاگران را در تمام این سالها در نظر داشتم. در طی این 5 سال مکرر دختران و زنانی که با نام فرنگیس آمده بودند را تحقیق کرده بودم. اما همه آنها اسم خانوادگی خود را همراه اسم همراهانشان نوشته بودند. من با همه آنها صحبت کرده بودم. با چه دلهره‌ای حرفای آنها را می شنیدم. اما آنچه وجه امتیاز آن زن ناشناس بود، نگاه نافذ چشمها در هیچ یک از این زنان و دختران نبود. فقط یک فرنگیس بی اسم خانوادگی 5 سال پیش در چنین روزی آمده بود و امروز روز 7 دی، یعنی درست در 15مین سال مرگ استاد، باز هم همان فرنگیس آمده بود. آن هم با چنین نگاهی. نه، دیگر شکی باقی نمی‌ماند که این زن خودش است. خود همان فتانه یا فرشته است که استاد را به پای گور کشانده و یا او را برای مدتی خوشبخت کرده است. از همین جهت حقش بود که بیشتر پافشاری کنم و او را آن روز راه ندهم تا باز هم بیاید و به زانو درآید و تسلیم من شود و اسراری را که من
سالها آرزوی کشف آنها را داشتم بروز دهد. اما آن روز ناگهان حادثه عجیبی اتفاق افتاد. به من گفت اگر من از شما خواهش کنم چشمهای این زن حالت عجیبی حالا دیگر به خود گرفت. من نمیدانستم چه بگویم. حتی نمیتوانم تشریح کنم که چشمانش چه حالتی گرفته بود. استدعا میکرد، التماس میکرد، میخواست دل مرا آب کند، میخواست مرا با این چشمهای فتنه انگیزش بشوراند. نمیتوانم حالت چشمهایش را بیان کنم. احساس کردم وزنه سنگینی دارد دل مرا از محفظه‌اش میکند و به بیرون پرتاب میکند. ترسیدم. آن حالتی به من دست داد که گفتنی نیست. اما این را میتوانم بگویم حالت چشمها شبیه به حالت چشمهای صورت روی تابلو نقاشی بود. دیگر حالا به هر قیمتی شده میخواستم ببینم که آیا او صاحب چشمهایش است. اینجا بود که تسلیم شدم. من تسلیم شدم. منی که خیال میکردم خشک و مومیایی شده ام. منی که جز کار اداری و کار استاد ماکان چیز دیگری در سر نداشتم، در مقابل این زن ناشناس حالا زانو زده بودم. نگاه چشمهایش مرا نیز افسون کرده بود. چند ثانیه ای از فرط غضب به خود میپیچیدم. بعد چیزی در دل من آب شد. عقده‌ای گشوده شد. زخمی سر باز کرد و خون از آن بیرون جهید. سستی گوارایی به من دست داد. دیگر شناختمش. پهلوی خودم گفتم وای که استاد چه کشیده است از دست این زن. این خیالات الان که دارم یادداشت‌های روزهای گذشته را تنظیم می‌کنم به خاطرم می‌آید. در آن لحظه اختیاری دیگر نداشتم و او این زن فتنه انگیز فوری به قدرت خود پی برد و برگشت که برود. از پشت میز آمدم به طرف در. آن را باز کردم و رو به دالان گفتم غلام بیا در را باز کن. زن ناشناس روی صندلی کنار میز حالا نشسته بود. به او نگاهی نکردم. وقتی غلام وارد اتاق شد پشت میز تحریر رفتم. دست کلیدها را درآوردم و به او دادم و گفتم تالار سرد است. امروز بخاری رو روشن نکرده بودی؟ غلام گفت خیر، خودتان فرمودید امروز موزه تعطیل است. گفتم بخاری نفتی را آتش کن. بگذار تو تالار تا ما بیاییم. فرانگیز فرصت پیدا کرد که به آرایش خود بپردازد. کیفش را باز کرد. آینه ای از آن درآورد. نگاهی به صورتش انداخت. با دستمال ابریشمی گوشه لبانش را پاک کرد. آینه را داخل کیف سرخ رنگی که در دست داشت پنهان ساخت. آن وقت دیگر نطقش باز شد. از ساختمان موزه صحبت کرد. از اینکه دوستان هنرشناس و هنرپرور در دستگاه دولتی زیاد دارد. رئیس شرکت فرش به او ارادت دارد. مدیر کل وزارت از دوستان پای پوکر اوست. خود معاون نخست وزیر همه توصیه های او را میخواند. منتها اینها هیچ کدام ازشان کاری ساخته نبود. اینها باباهایی هستند که میخواهند چند صباح در این ملک زندگی کنند. شریک دزدند و رفیق قافله. کسی به کسی نیست. اما او که یک زن تنها و بیکس است قدر این موزه را میداند و اطلاع هم دارد که چگونه باید از یک موزه نقاشی مراقبت کرد. همه موزه های اروپا را نه یک بار
بلکه چندین بار دیده. او حاضر است تمام این تابلوها را بخرد و خودش در یک ساختمان نگهداری کند. بعد از وزیر فرهنگ صحبت کرد که آدم بدی نیست، اما به اندازه یک گوساله از هنر چیزی سرش نمی شود. او یک ریز حرف می زد و قصدش بیان مطلبی که مورد توجه و علاقه من باشد نبود. از آسمان و ریسمان به هم می بافت و می گفت. وارد جزئیات می شد. از زن وزیر فرهنگ گفتگو کرد. از دخترش چیزها می دانست. من به حرفای او گوش نمی دادم. از همان وهله اول کینه‌ای در دل گرفتم نسبت به او. خودم هم نمیدانم چرا. او را دشمن خودم تشخیص دادم. او را قاتل استاد شناختم. منتها نمیخواستم به هیچ قیمتی کینه خود را بروز دهم. میخواستم انتقام خود را از این زن سنگ دل بگیرم. به من نگاه میکرد. آیا میخواست در دل و روح من رخنه کند؟ از زیر چشم متوجه تمام حرکات او بودم. همین که دیدم به من مینگرد خود را مشغول کاری کردم. وقتی بی‌اعتنایی مرا درک کرد پلک‌های چشمانش لرزید. بالای سر من تصویری از استاد بود. فرانگیز گاهی به آن نظر می‌افکند. در این حال حرفش را هم می‌زد. به دیوار دست چپ در مقابل پنجره چند کاشی که استاد طرح آنها را داده بود به دیوار نصب کرده بودم. معمولاً کسانی که به دفتر مدرسه می آمدن همیشه مدتی به تصویر استاد چشم می دوختند. اما بعد رنگ آبی و درخشان کاشی ها مدتی توجه آنها را جلب می کرد. زن ناشناس زیاد به آنها نگاه نکرد. گویی آنها را زیاد دیده بود. آنگاه برگشت و به درخت کاج زیبایی که برف نقره اندودش کرده بود نگاه کرد. با وجود این زبانش بند نمی آمد و همچنان یک ریز صحبت می کرد. از روی صندلی بلند شد و به درخت چشم دوخت. من فرصت پیدا کردم که سراپای او را حالا از نسبتاً فاصله نزدیک ورانداز کنم. نیمرخ زیبایی داشت. این زن می بایستی در حدود 40 سال بوده باشد. خوش‌اندام بود. باز هم دستهایش را از زیر پالتوی گشاد به کمرش قلاب کرد. انگشتان بلند و کشیده‌ای داشت. پوست سفید انگشتانش با طراوت و نرم می‌نمودند. در صورتش هیچ علامتی از پیری دیده نمی‌شد. فقط وقتی آدم لب‌ها و بینی را با آنچه در تصویر چشم‌هایش ثبت شده بود مقایسه می‌کرد، می‌دید که تفاوتی هست. زلف‌هایش بلند بود و از پشت گوش تا نزدیک خط لب یک خورده بود و از آنجا تا روی شانه شکن شکن مینه. موهای مشکی براقی داشت. مانند قاب سیاهی بود. یک چین در پیشانیش هویدا شده بود. از لب و دهان و پیشانیش حالتی جلوه‌گر نمی‌شد، اما چشم‌ها در وضع عادی و غم‌انگیز و تأثیرآوری بودند. چند لحظه در اتاق سکوت حکم فرما شد. من همه‌اش در این فکر بودم که چگونه این زن را به حرف وادارم. اما او به حرف حسابی، به حرفی که من مشتاق شنیدن آن بودم، نه به حرفایی که او برای تمسخر و یا تسخیر من میزد. پهلوی خود میاندیشیدم که چگونه با این زن باید رفتار کنم. آیا باید با او مدارا به خرج دهم یا استدعا و التماس کنم؟ با آنکه این زن پرمدعا و خودخواه و شخصیتی بسیار نیرومند داشت، من چگونه میبایستی او را به حرف میکشیدم؟ همین سکوت او پرمعنی بود که گاه در میان جملاتش طنین میانداخت. آیا داشت با من بازی میکرد؟
اقلن پس از اینکه با نگاهش مرا افسون کرد، حقش این بود که وقتی غلام را صدا زدم و به او دستور دادم که در سالن را باز کند، حقش این بود که به نحوی از من تشکر میکرد. این زن به چشمهای خود خیلی مینازید. با چنین طلسمی استاد را افسون کرده بود و حالا در مواجهه با من هم کامیابی و پیروزی نصیب او شده بود. منتها من مدت‌ها بود که شخصیت خود را فدای استاد کرده بودم. من خود را برای هر گونه تحقیر و توهینی آماده کرده بودم. من رضایت داشتم که 20 سال دیگر هم ناظم مفلس و بیچاره‌ای باشم و پشت این میز محقر بنشینم، فقط به امید اینکه با صاحب چشمهایش روبرو شوم. بنابراین بی‌اعتنایی او نمیتوانست تأثیر زیادی بر روی من بگذارد. شاید هم فرانگیز برآشفته بود از اینکه برای یک خواهش کوچک مجبور شده از آخرین و برنده ترین حربه‌ای که در دست داشت استفاده کند و با نگاهش مرا از پا درآورد. شاید احساس می‌کردی که زودتر از اینها میبایستی من از پای در میآمدم. ممکن هم بود که هنوز حال این زن به جا نیامده باشد و برای کسب قوا آرامش مصنوعی به خود میگرفت و با من بی‌اعتنایی میکرد. به هر حال او به مقصود خود رسیده بود و اینک نوبت من بود که این فرصت را از دست ندهم و این زن را به حرف بیاورم. یک نکته برای من مسلم بود: جان من دیگر به لبم رسیده بود و اگر نمی توانستم سر این پرده نقاشی راز و رمز آن را کشف کنم، از پا در می آمدم. یا امروز یا دیگر هیچ وقت. ناگهان فکری به خاطرم خطور کرد. فرصت نداشتم که بیشتر سود و زیان نقشه‌ام را بسنجم. از پشت میز برخاستم، به طرف در رفتم. دستگیری را گرفتم و گفتم اجازه می‌فرمایید من سری به کلاس‌ها بزنم. گاهی شاگردها در کلاس‌ها میمانند علی‌رغم اینکه تعطیل شده و این خلاف مقررات است. آنها را از کلاس خارج می‌کنم و فوری برمیگردم که به اتفاق به تالار موزه برویم. پرسید خیلی طول می‌کشد آقا؟ ممکن است اجازه بفرمایید که من با فراش مدرسه بروم تالار را ببینم؟ آنقدر هم حوصله نداشت. آنقدر هم برای من اهمیت قائل نبود. گفتم نه خانم، اولا که من باید در خدمتتان باشم. به علاوه 5 دقیقه هم طول نمی کشد. گفتم و در را باز کردم و از اتاق خارج شدم. او آنقدر خودخواه و از خود راضی بود که علی‌رغم محبتی که من برایش کرده بودم حاضر نبود 5 دقیقه برایم صبر کند. با کمال عجله به تالار موزه رفتم. غلام در آنجا منتظرمان بود. به او گفتم غلام تو دیگه منتظر نباش، برو به خونه. من خودم در رو میبندم و کلید را هم میسپارم به سریدار. برو جانم، برو وای نسا. به محض اینکه غلام از پله ها پایین رفت وارد تالار موزه شدم. چراغ روشن بود. با میل و رغبتی که هرگز در خود سراغ نداشتم به طرف پرده چشمهایش رفتم. گویی برای نخستین بار بود که آن تابلو را می دیدم. گویی سالها شرح آن را فقط شنیده و کپی های از آن دیده بودم، ولی اصل تابلو را هرگز به چشم خود ندیده بودم. گویی از نو جوان شده بودم و تازه داشتم با نخستین زنی که میخواهد خود را در آغوش من اندازد مواجه شوم. چشما دیگر برای من معنی داشت. چشما اراده مرا سلب کرده بود. چشما مرا شکست داده بود.
چشم‌ها مرا به زانو درآورده بود. چند دقیقه به آنها خیره شدم. تمام فاجعه زندگی استاد حالا در نظرم جان گرفت. پشت این زن پر حرف را، پشت این زن مغرور و متکبر را، پشت این زن خودخواه را میبایستی به خاک میمالیدم. داشتم به سرعت نقشه‌ام را طراحی میکردم. چراغ را خاموش کردم که از بیرون کسی متوجه نشود چه کار دارم میکنم. در انبار را باز کردم و تابلو را از جایش برداشتم و روی میز گذاشتم و دستی بر روی چشم‌ها کشیدم. مثل اینکه با لمس آنها بیشتر درک میکنم، بیشتر لذت میبرم. گرد لطیفی روی تابلو حس کردم. خاک آن را با دستمال گرفتم. تابلو را بلند کردم و با هر دو دست روی سر گرفتم و به انبار بردم. تابلو سنگین بود و من ناتوان. حس می‌کردم که دارم زیر بار سنگینی آن خم می‌شوم. نفس زنان 2 مرتبه به تالار موزه برگشتم. چند ثانیه‌ای روی چارپایه نشستم. عرقم را خشک کردم. باز به دفتر برگشتم و گفتم بفرمایید خانم، من حاضرم همراهیتان کنم. روی صندلی راحتی نشسته بود و تصویر استاد را تماشا می‌کرد. به محض اینکه صدای مرا شنید بلند شد. کیفش را که روی زانوش بود برداشت. بند آن را به دستش آویزان کرد و گفت متشکرم آقا. دم در ایستاد. در را نگه داشتم و وقتی فرانگیز خارج شد در را بستم و قفل کردم. فرانگیز منتظرم نماند که راه را به او نشان دهم. معلوم بود که خودش راه را بلد است. از پله ها بالا رفت و من به دنبال او بودم. دم در تالار ایستاد. من در را باز کردم و داخل شد. درب تالار را بستم و چراغ‌های تالار را روشن کردم. به محض اینکه تالار روشن شد در صورتش خیره شدم.